امشب در 24 نگرانی در واشنگتن از شروع حمله زمینی اسرائیل به جنوب لبنان. همزمان با تشدید حملات هوایی به مواضع حزب الله، وزیر دفاع آمریکا سفرش رو به اسرائیل به تعویق انداخته. بازداشت تاجر اسرائیلی به اتهام همدستی با جمهوری اسلامی برای ترور مقامات اسرائیلی. شین بت میگه موتی مامان 2 بار مخفیانه به ایران سفر و درباره حملات تروریستی مذاکره کرده. هکرهای جمهوری اسلامی اطلاعات کارزار ترامپ رو برای دموکرات‌ها فرستادن. هشدار نهادهای اطلاعاتی آمریکا درباره تلاش تهران برای ایجاد اختلاف در جامعه در آستانه انتخابات. واکنش‌های گسترده به خبر آزادی فائزه هاشمی. موافقان خواهان رهایی سایر زندانیان سیاسی شدند. منتقدان این اتفاق رو نتیجه همکاری با حکومت می‌خوانند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با تماس وزرای دفاع آمریکا و اسرائیل برای مقابله با تهدید ایران و حزب الله، وال استریت ژورنال میگه پنتاگون نگران احتمال آغاز جنگ زمینی اسرائیل در جنوب لبنان. این نگرانی بعد از تحرکات نظامی اخیر اسرائیل در مرز شمالی و موج انفجارهای مرگبار در لبنان بیشتر شده. اسرائیل یک تیپ از نیروهای کاماندو و چتربازش رو به شمال منتقل کرده که شامل هزاران سرباز میشه که پیش از این در غزه مستقر بودند. در لبنان اما نخست وزیر خواهان چاره‌جویی سازمان ملل با به گفته او جنگ تکنولوژیک اسرائیل شده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه و مریم رحمتی از نیویورک با ماست. با مریم شروع می‌کنم. مریم، چند روز بیشتر به نشست مجمع عمومی نمونده. الجزایر درخواست جلسه فوری کرده. چه اتفاقاتی در اونجا در سازمان ملل میفته؟ فرداد، هر لحظه اینجا در مقر سازمان ملل داره نگرانی ها تشدید میشه و در 2 روز گذشته هم نگرانی ها و واکنش ها در خصوص حملات پیجری لبنان کم نبوده. دبیرکل سازمان ملل گفته وسایل مورد استفاده غیر نظامیان نباید به سلاح تبدیل بشن و خواستار خویشتن‌داری طرفین شده. والکر ترک رئیس کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل هم گفته که مسئولان این حمله باید پاسخگو باشند. با دیپلمات ها هم که اینجا صحبت میکنن فرداد نگران گسترده تر شدن جنگ و شکننده بودن وضعیت در منطقه هستند، مخصوصا وقتی میبینن که در جبهه شمال داره هر لحظه وضعیت پیچیده تر و تشدید میشه و میتونه یک جنگ تمام عیار رو به دنبال داشته باشه. نمایندگی ایران به شورای امنیت سازمان ملل اعلام کرده که ایران حق پاسخ به حمله به سفیر خودش در لبنان رو محفوظ نگه می‌داره. قراره که فردا بعد از ظهر به وقت نیویورک در مورد حملات پیجری لبنان شورای امنیت سازمان ملل جلسه اضطراری برگزار بکنه که در مورد وضعیت در لبنان و خاورمیانه صحبت بکنن. حملاتی که منتسب شده به اسرائیل، اما اسرائیل در این مورد هنوز هیچ نظری نداده و خودش رو دور نگه داشته از این مسئله. نخست وزیر لبنان خواستار واکنش قاطع سازمان ملل در این مورد شده و در میان اعضای شورا اختلافاتی وجود داره. مثلا روسیه به عنوان عضو دائم شورای امنیت با حق وتو امروز در جلسه‌ای در مورد خاورمیانه و مسئله فلسطین گفت که حملات پیجری تمامیت ارضی لبنان رو نقض کرده. این در حالیه فرداد که همونطور که تو گفتی قراره تا 3 روز دیگه رهبران 130 کشور جهان برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل اینجا به نیویورک میان. قبل از اتفاقات و حملات لبنان انتظار و امیدوار بودن، انتظار داشتن اعضای جامعه جهانی، اعضای شورای امنیت که بلکه بعد از آمدن رهبران جهان به نیویورک جامعه جهانی بتونن با هم مذاکره بکنن و وضعیت در غزه رو و جنگ در غزه رو خاتمه بدن، ولی الان به نظر میرسه که وضعیت پیچیده تر هم شده و قرار هست که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل و همچنین مسعود پزشکیان اینجا در سازمان ملل باشن همزمان و قرار هست که در یک روز حتی امکان داره که سخنرانی بکنن که این وضعیت رو حتی پیچیده تر هم میکنن. همزمان خیلی ها انتقاد میکنن که چرا باید کسی مثل مسعود پزشکیان و هیئت امراش بتونه به سازمان ملل بیاد و به نیویورک بیاد و آمریکا براشون ویزا صادر میکنه، در حالی که وضعیت در خاورمیانه یکی از کشورهایی که وضعیت رو داره پیچیده تر و ناامن تر میکنه جمهوری اسلامی ایران هستش. فرداد برمیگردم به تو.
سمیرا، میدونیم که در این حدود یک سال گذشته آمریکایی‌ها به شدت تلاش کردند که شرایط جنگی در منطقه رو تا جای ممکن محدود نگه دارن، ولی الان شرایط طوریه که به نظر میرسه در مرز شمالی بین اسرائیل و لبنان اوضاع داره از کنترل خارج میشه. دقیقاً، و هراس اصلی هم همین مرزهای شمالی بود، همین بحث درگیری احتمالی اسرائیل با حزب الله لبنان بود که میبینیم که داره انجام میشه. یعنی اگر نشانه ها رو نگاه بکنیم، یک بحث تماس تلفنی آقای گالانت و آقای آستین هست. ما ساعتهای پیش این خبر رو شنیدیم که دو وزیر خارجه با هم تلفنی صحبت کردند. آقای آستین از آقای گالانت تشکر کرده که راه ارتباطی رو باز نگه داشتی بین اسرائیل و ایالات متحده، او رو ستوده به خاطر نوع برقراری ارتباط و کامیونیکیشنش با ایالات متحده. و بعدتر بعد از اینکه این خبر آمد، یک ساعتی هست الان که خبرگزاری آکسیوس داره به این اشاره میکنه که در همین تماس تلفنی اتفاقا یک رخداد مهمی روی داده و اون اینه که آقای آستین سفر خودش که قرار بود روز یکشنبه دوشنبه انجام بشه رو به عقب انداخته و سخنگوی پنتاگون میگه که هیچ سفری فعلا تدارک دیده نخواهد شد و در برنامه نیست و گفته میشه که به خاطر تنش‌ها در منطقه ممکنه که این سفر به عقب افتاده باشه. پس ما یک سفر آقای آستین به منطقه به تعویق افتادنش رو داریم. دو، اسکیجول و برنامه کاری آقای بلینکن برای این هفته بجز بحث مصر خالی بود و چیزی تعیین نشده بود، اما شنیدیم که به پاریس رفته، اونجا با وزرای خارجه فرانسه، ایتالیا و انگلیس دیدار کرده. مشخص است وقتی که درگیری ها بین لبنان و اسرائیل هست، اینکه ایالات متحده کشور فرانسه رو انتخاب میکنه، کشوری که به هر حال بسیار دخیل هست به لحاظ سیاستگذاری در کشور لبنان و توصیه‌های همواره در دهه‌های گذشته به دولت لبنان کشور فرانسه داده. این خودش یک نشانه دیگر هست که یکهو در برنامه کاری آقای بلینکن این سفر به پاریس میاد، این ملاقات با دیپلمات‌های ارشد کشورهای اروپایی مطرح میشه. و نکته سومی که میخوام بهش اشاره کنم، صحبت‌هایی که امروز مت میلر سخنگوی وزارت خارجه اینجا در کنفرانس خبری کرد و گفت که کشورها عملیات خودشون رو دارن، کشورها درباره سرنوشت خودشون، آینده خودشون تصمیم میگیرن و ایالات متحده نمیتونه بیاد جای اسرائیل یا جای لبنان و حزب الله لبنان تصمیمی بگیره یا چیزی رو بخواد به اینها به زور بقبولانه. معتقد ایالات متحده که در شرایط فعلی همونطور که راجع به غزه نسخه‌ای که میپیچیدند بحث توافق، بحث اعلام آتش بس، بحث آزادسازی گروگان‌ها بود و معتقد بودند که هر گونه صلح و آرامش به منطقه از طریق توافق و دیپلماسی به دست میاد. همین رو هم داره راجع به بحث حزب الله و اسرائیل الان مطرح میکنه آقای میلر و در جریان این کنفرانس خبری بارها و بارها راجع به این تنش‌ها ازش سوال پرسیده شد که اگر این گونه بشه چه میشه، اگر ایران حمله کنه چه میشه، اگر حزب الله بخواد وارد اسرائیل بشه چه میشه. آقای میلر میگه یک، گمان زنی نمیکنه، دو، معتقدند که فقط و فقط دیپلماسی میتونه این گره رو باز بکنه. فرداد یک بخشی از صحبت‌های آقای میلر رو که راجع به همین بحث دیپلماسی است بریم بشنویم. ما موضع خودمون رو کاملا روشن کردیم و همانطور که دیروز در مصر شنیدید، وزیر خارجه علنا به این موضوع اشاره کرد که نمیخوایم هیچ طرفی این درگیری رو گسترش بده. به نظر ما بهترین راه برای حل چالش امنیتی که اسرائیل با اون روبروه رسیدن به یک راه حل دیپلماتیکه. چنین راه حلی میتونه به هزاران شهروند اسرائیلی و همچنین هزاران شهروند لبنانی اجازه بده به خونه‌هاشون برگردن. در شرایط فعلی فرداد به نظر میرسه که برای ایالات متحده نشانه ها مبنی بر این هست که ممکنه درگیری ها بین اسرائیل و حزب الله لبنان درگیری های گسترده باشه. همون هراسی که در ابتدا خودت هم بهش اشاره کردی که از روز اول جنگ حماس با اسرائیل برای ایالات متحده وجود داشت، دارند مسیرهای مختلف دیپلماسی رو میرن. سفر آقای بلینکن به پاریس در همین راستا انجام شده، تماس‌های تلفنی مکرر در همین راستا انجام شده و حتی اینکه در کنفرانس خبری راجع به ارزیابی‌های محرمانه هم دیگه صحبت نمیشه. یعنی به هیچ عنوان هیچ گونه اشاره، ارجاعی به هیچ نکته‌ای آقای میلر انجام نمیده و نه تنها راجع به گفتگوهایی که پشت پرده ممکنه انجام شده باشه اون رو میگن که راجع بهش صحبت نمی‌کنیم، حتی ارزیابی و اینکه چه احتمالاتی رو ایالات متحده در شرایط فعلی براش اهمیت بیشتری قائله یا محتمل‌تر میدونه رو هم آقای میلر راجع بهش صحبت نمی‌کنه. فرداد
ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. در 2 روز گذشته و در موج انفجار دستگاه‌های ارتباطی در لبنان دست کم 37 نفر کشته و حدود 3000 نفر زخمی شدند. حسن نصرالله دبیرکل حزب الله لبنان ساعتی پیش درباره انفجارها گفت شکی نیست این گروه ضربه امنیتی بزرگی را متحمل شده. شکی نیست که ما هم از نظر امنیتی و هم از لحاظ نیروی انسانی ضربه سنگینی متحمل شدیم که در تاریخ مقاومت دست کم در لبنان بی‌سابقه بوده است. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی با ماست. خانم برادوس، اگر بخواید شرط بندی بکنید احتمال جنگ تمام عیار اسرائیل و لبنان رو چقدر بالا می‌بینید؟ فعلا به نظرم بالا نیست. به خاطر سخنان حسن نصرالله اگه گوش کرده باشیم دارن میگن که احتمال اینکه بخوان انتقام بگیرن به خاطر چنین حمله تکنولوژی حمله اسرائیل، میگن منتظر امروز فردا نباشی، شاید سالها طول بکشه. اینم به نظر من باید گذاشت تو کارنامه انتقام سختی که جمهوری اسلامی هم دنبالشه. فعلا برای سالهاست دنبال انتقام هست. برای همینم هست و چیزی که حسن نصرالله رو به نظر من از حرفاش برداشت من اینه که خواهان شروع جنگ نیست و میگه خب خیلی دقت کرد که اگر جنگی شروع بشه از هر دو طرف کشته زیادی خواهیم داد و همین انتقامی که نخواهیم گرفت رو جوابیه که به نظر من اسرائیل منتظرش بود که بدون حسن نصرالله چه خواهد گفت. یا آمریکایی که داره فشار میاره به اسرائیل که تنش رو پایین بیاره و چیزی که به نظر من اینجا با وجود اینکه حسن نصرالله نمیخواد جنگو شروع کنه و میگه احتمال انتقام فعلا موجود نیست، چیزی که اسرائیل میخواد اون برنامه‌ای که گذاشته میخواد در عرض 1 ماه تمام اسرائیلی‌ها رو برگردونه به خونه هاشون در شمال اسرائیل. و حسن نصرالله در این سخنانش گفت که اجازه نمیدیم و این حالت بهشون گفت اشغالگرای فلسطین که خب میدونیم اون منطقه اشغالی نیست اگه منطقه اشغالی فلسطین رو در نظر بگیریم. و اینجا نشون میده که اسرائیل برای اینکه منطقه امنی برای برگرداندن این هموطنان خودشون به اون منطقه برسونن باید درگیر بشه. اون درگیری نیست که حسن نصرالله میگه منتظر شما هستیم با تانکاتون وارد خاک لبنان بشید تا براتون برای مبارزه باهاتون با تانکاتون آماده بشیم. به نظر من اینکه احتمالی که اسرائیل بخواد زمینی وارد لبنان بشه بسیار سخته و این اشتباه قبلی رو نخواهد کرد وقتی که از لبنان خارج شد و جنگ رو با این تکنولوژی و این جنگ جدید ادامه خواهد داد. و فراموش نکنیم قبل از اینکه جنگ غزه شروع بشه تمام تمرکز اسرائیل در روی لبنان و حزب الله بوده. برای همین اشتباهی رو که در غزه کرده علیه حماس و این جنگ طولانی مدتی که تا الان هم نتونسته رهبران حماس رو بکشه، اون اشتباه رو به نظر من در شمال در مقابل حزب الله نخواهد گذاشت که شما یه جنگی دارید که سالها براش برنامه‌ریزی کردید، گروهی که سالها روش تمرکز کردید با گروهی که شما رو دچار سورپرایز کرد در جنگ مشابه هم نخواهد بود. این اشتباهیه که هم جمهوری اسلامی هم حزب الله انجام دادن وقتی که سعی کردن با تبلیغات نشون بدن که اسرائیل شکست خورده و اون تبلیغات خودشون باور کردن و اون تبلیغات باعث شد که خودشون غافلگیر بشن و چنین ضربه‌ای که حسن نصرالله میاد اعتراف میکنه که بزرگترین ضربه رو در این 4 دهه خورده همین ضربه‌ایه که اسرائیل بهش زده. و الان با این اتفاقی که دیروز و پیروز افتاد خب شبکه ارتباطی حزب الله هم به شدت مختل شده. واقعا هم اگر بخوان واکنش نشون بدن علیرغم تمام شعارهایی که میدن چه حزب الله چه جمهوری اسلامی، خب توازن قدرت کاملا مشخصه که واقعا فاصله بسیار زیادی است. یعنی کاری که اسرائیلی‌ها دیروز و پیروز انجام دادن یا دست کم اونطور که ادعا میشه اسرائیلی‌ها انجام دادن همه جهان رو الان شوکه کرده. ببینید به جز نفوذی که اسرائیل الان هم در حزب الله داره هم در جمهوری اسلامی داره، الان ضربه‌ای که اسرائیل بهشون زده ضربه‌ای به تنها قطع روابطشون نیست. ضربه‌ای که الان زده در سخنان نصرالله دیدیم. الان یک تحقیقاتی در داخل حزب خودشون شروع کردن که بدونن این نفوذ داخل این گروه‌ها چجوری صورت گرفته، این کسایی که باعث چنین شکست بزرگ حزب الله بودن چه کسانی هستن. یعنی این تحقیقات داخلی اینو به ما میگه که چیزی که حسن نصرالله میگه این به ما نشون میده که این حزب الان این گروه در داخل خودش دچار مشکل شده، این اعتماد بین اعضاش از بین رفته و اون تراما، اون سایکولوژی که تمام این افرادی که دچار این حمله شدن رو باعث میشه که اون گروه نتونه خودش رو فعلا به نظر من جمع کنه و اون ارگانایز کنه که برای یک حمله آماده بشه. برای همین هم هست ادامه دهنده اون مبارزات خواهد بود حزب الله که از روز اول مبارزش علیه اسرائیل بعد از
جنگ غزه بوده و اون حملات روزانه، یعنی اون حملات کوچیکی با حمله پهپادها، راکت‌ها و موشک‌ها خواهد بود و بیشتر از این رو به نظر من نباید شاهدش باشیم، چیزی که الان بر حسب اون وضعیتی که الان حزب الله داره. و در مورد جمهوری اسلامی هم همینطوره که جمهوری اسلامی خب الان با اون حمله‌ای که اسرائیل به حزب الله کرده، گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی هم الان از امنیت خودشون میترسن، چون که نفوذی که اسرائیل در تکنولوژی داره، چیزی که خب در موردش گفته بودم که به خاطر همین ناتو از اسرائیل کمک خواسته در خیلی از مواقع برای حمله و مبارزه با گروه‌های تروریستی. این برمیگرده به اون توانایی تکنولوژی که اسرائیل داره و این توانایی تکنولوژی و مبارزه‌اش داره الان استفاده میکنه، برخلاف جنگی که جنگ به نظر من سخت و دشواری بود برای اسرائیل در غزه. جنگ علیه حزب الله برای اسرائیل با این حملاتی که انجام داده آسان‌تر خواهد بود، چون که قبل از اینکه جنگ رو شروع بکنه جنگ رو داره میبره و این باعث میشه که حزب الله عقب نشینی کنه. اگر همینطور جلو بره و اون حملاتی که دقیق داره انجام میده، خب حسن نصرالله به نظر من اینجا میگه اون 4 تا دیوایس یا اون دستگاه‌ها رو برای اعضای، سعی کرد بگه اعضای که رتبه‌هاشون پایین هستن، جوان هستن، ولی خب اگر دست اعضایی که رتبه‌هاشون پایین هستن، چرا فرماندهانتون کشته شدن، چرا سفیر جمهوری اسلامی زخمی شده؟ یعنی سعی کرد که لول اون حمله رو با اون بگه فرماندهان زخمی نشدن یا کادرهای بالای این گروه زخمی نشدن، ولی خب نتیجه به ما میگه نه خیر، اینا دستگاهی بودن که به مقامات با پایه بالای حزب الله داده شده. و این ضربه اسرائیل یعنی اینکه جنگی که یا گروهی که بخواد وارد جنگ بشه این توانایی رو ازش گرفته و اینجاست که شما پیروز جنگید قبل اینکه جنگ رو شروع کنید. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی با ما. این یک خبر فوری است. خب همطور که میتونید حدس بزنید منطقه آبستن حوادث چند خبر فوری داریم. هارتز به نقل از ارتش اسرائیل دقایق پیش نوشته که مناطقی در بلندی‌های جولان که برای مقاصد آموزشی استفاده میشه در آخر هفته برای انجام تمرینات نظامی به روی تردد همه غیر نظامیان بسته است. آنچه می‌بینید تصاویر زنده است از مرز اسرائیل و لبنان، جایی که همین دقایق پیش ارتش اسرائیل اعلام کرد که روز جمعه یعنی فردا تمام مدارس در اونجا تعطیل خواهند بود. می‌بینید که در جبهه‌های مختلف به نظر اسرائیلی‌ها دارن خودشون رو برای شرایط متحول شده‌ای آماده می‌کنن، چه در مرز لبنان و اسرائیل به خاطر احتمال رویارویی‌های بیشتر با حزب الله، چه در همسایگی با سوریه در بلندی‌های جولان. همین دقایق پیش هم بریتانیا از تمام شهروندانش خواست که هر چه سریعتر خاک لبنان رو ترک کنند. سرویس امنیتی اسرائیل میگه ماه پیش یک شهروند اسرائیلی رو به اتهام مشارکت در طرح جمهوری اسلامی برای ترور مقامات ارشد این کشور دستگیر کرده. شین بت میگه این تاجر اسرائیلی در 5 ماه گذشته 2 سفر مخفیانه به ایران داشته و با مقامات امنیتی جمهوری اسلامی دیدار کرده. بر اساس این بیانیه موتی مامان در سفر اول به ایران وظایفی مثل انتقال پول، حمل سلاح و عکس برداری از اماکن شلوغ رو پذیرفته. در سفر دوم او که کمتر از 2 ماه پیش به ایران بوده، مقامات جمهوری اسلامی ازش خواستن عملیات تروریستی انجام بده. متهم برای این کار $1 میلیون درخواست کرده که از سوی تهران پذیرفته نشده، اما 5000 یورو به خاطر شرکت در جلسه با مقامات ایران دریافت کرده. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ماست. چه می‌بینید آقای سبتی؟ حماقت، خصومت، چه بوده انگیزه او؟ شب بخیر به شما و بینندگان. بله، این کلمه که شما استفاده کردید، حماقت او و همینطور طمع او باعث شده که به این وضع برسه و همکاری کنه با جانی ترین آدم‌های روی دنیا که واقعا میخوان این منطقه رو به آتش بکشن. ببینید شما در کانال سخاوتمند نبودن، 5000 یورو بهش دادن، 1 میلیون خواسته، 1 میلیون یورو بهش ندادن، $5000 دادن. پول بلیت بیزنس کلاس به اسرائیل هم نمیشه. بله، این شاید شما در موقعی که اینجا بودی یادت باشه که جوک‌هایی هست درباره ایرانی‌ها که نسبتاً خسیس هستن. من معذرت میخوام از بینندگان، ولی اینجوری رژیم ایران این مسئله رو یکم ثابت کرده. اما اگر برگردیم به این موضوع، ببینید من یادم هست در همینطور برنامه شما یا برنامه‌های دیگه در کانال
بحث چند هفته پیش بر این بود که رژیم جمهوری اسلامی از جانیان، از دزدها، از قاچاقچیان مواد مخدر در اروپا میخواد به عنوان مزدور استفاده کنه و اونها رو به راه ترور بکشه، به راه مثلا قاچاق اسلحه یا اذیت و آزار بر ضد جوامع یهودی یا مناطق اسرائیلی نشین بکشه در پاریس، در لندن، در جاهای دیگه. خب ما میبینیم که یک آدمی که سر و کار داره با قاچاق مواد مخدر، آدم زیاد سالمی نیست از نظر رفتاری، پاش به این موضوع کشیده شده. راه بین جنایت و ترور خیلی فاصله زیاد نیست. پس این آدم به خاطر طمع، به خاطر مسائلی که شاید پیش اومده، الان چیزی که دارن بررسی میکنن آیا این رفته داوطلب شده برای جمهوری اسلامی یا مثلا اونها یک تله‌ای براش گذاشتن یا روی یک نقاطی که نقاط ضعف او بوده مثلا فشار آوردن که او بیاد و همکاری بکنه. ولی به نظر من فکر میکنم اون داوطلب شده و به خاطر طمعش این کارو کرده که پول بیشتری به دست بیاره و همینطور که رفته در ترکیه زندگی کرده. خب ما میدونیم در ترکیه فعالیت جمهوری اسلامی زیاد هست. به هر حال چیزی که این جور آدم‌ها باید بدونن اینی که چینبت شاید در مراحل اولیه مثلا یا اول چک میکنه ولی حواسش هست بالاخره وقتی که این مسائل به حد بالا، به مراحل بالا میرسه، اینها همه تحت تعقیب هستن. مثل اون 4 خانومی که اگه یادتون باشه در فیسبوک گرفتار شده بودن، اینها دستگیر میشن و به اون جزای خودشون میرسن. حیفه که هیچ کس در دنیا، نه در کشورهای دیگه نه در اسرائیل، مسلماً با این رژیم جانی همکاری بکنه. اگر ایدئولوژیک نبوده که اونطور که شما میگید به نظر نمیاد، اسمش هم که به نظر میاد یهودی باشه و واقعا فقط طمع مالی بوده باشه، کار بسیار پرمخاطره‌ای هم کرده، نه؟ چون طرف ایرانی هم طبیعتاً به راحتی اعتماد نمیکنه به یک شهروند اسرائیلی که بیاد در داخل ایران و ادعا بکنه که میخواد مثلا نتانیاهو رو ترور کنه. نه ببینید، اتفاقا من امشب در کانال اسرائیل هم همینو گفتم. اگر شما اون وزیر اسرائیلی رو یادتون باشه که در دولت رابین بود و رفت آخرش به یک طرز عجیبی با رژیم جمهوری اسلامی همکاری کرده، او هم به دام جنایت و قاچاق و این چیزا افتاده بود. من فکر میکنم این چیزی بود که در کانال اسرائیل گفتم، جانی بودن و جرم کردن خودش یک جور ایدئولوژیه و وقتی آدم انقدر بچسبه به راه جرم، پس این خودش تبدیل میشه به یک هدف، به یک راه. و به خاطر همین با هر کسی که در این راه باش همکاری بکنه و منافعش مشترک باشه، من فکر کنم اینها درست مثل چند دزد که شاید حتی از چند کشور مختلف باشن ولی مثلا بر طبق داستانهایی که در دنیا هست یهو با هم همکاری میکنن بر ضد یک بانک یا یک جایی که مثلا هست. این جور همکاری ها رو باید از بین برد و این زنجیره ها رو باید شکست. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو. نهادهای امنیتی در آمریکا میگن در راستای تلاش‌های تهران برای دخالت در روند انتخابات آمریکا، هکرهای مرتبط با جمهوری اسلامی پیشتر اطلاعات ستاد انتخاباتی ترامپ رو برای ستاد تیم بایدن ایمیل کردند. طبق بیانیه مشترک نهادهای امنیتی آمریکا، این حمله سایبری تازه‌ترین نمونه از تلاش‌های ایران برای برانگیختن اختلاف در جامعه آمریکاست. بر اساس این بیانیه، هکرهای ایرانی همینطور تلاش کردند اطلاعات به سرقت رفته از ستاد ترامپ رو با رسانه‌های آمریکایی به اشتراک بذارن. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، چه جزئیاتی میدونیم در مورد کم و کیف این اطلاعات و اینکه آیا اصلا کارزار بایدن و حالا هریس از اون استفاده کردن یا نه؟ ببین، اولا راجع به اون چیزی که در دیروز در کنگره اومدن مقامات مایکروسافت، اف بی آی، سری از نهادهای اطلاعاتی داشتن در یک جلسه که کمیته اطلاعاتی مجلس نمایندگان بود صحبت می‌کردن. راجع به خیلی مسائل دیگه هم که انتخابات 2024 رو میتونه به خطر بندازه حرف زدن. روسیه، چین، هوش مصنوعی، بخش کوچکیش راجع به جمهوری اسلامی بود. و همون چیزی که بنده فهمیدم از صحبت‌های نماینده مایکروسافت، از لحاظ تکنیکی جمهوری اسلامی بسیار عقب افتاده‌تر از چین و روسیه است. تکنیکایی که استفاده می‌کنن مخصوصاً در این چیزی که به اسم هک می‌ذارمش توی گیومه، چون چیزی است که فعلا ما در مطبوعات بهش میگیم در واقع فیشینگ هست. تمام تکنیکی که اینها استفاده میکنن، کلی تکنیک های دیگه وجود داره، شاید هم بعضیش هم خود جمهوری اسلامی توانایی اجراش رو دیگه نداره، به هکرها میدهد.
توانایی‌های مثل من این میدل وجود داره که شما خودتون میتونید جا بزنی به سرتیفیکت های گوگل رو بدزدی یا مایکروسافت. و قبلا خیلی وقت پیش هکرهای جمهوری اسلامی این کارو میکردن، ولی اینا فقط فیشینگ اتک انجام میدن. فیشینگ اتک هم به شما یه لینک میفرستن، یک تکست مسیجی میفرستن، شما باید رو اون کلیک کنی. تا کلیک نکنی هیچ اتفاق خاصی واسط نمیفته. در این مورد هم به نظر میاد بعضی از نزدیکان ترامپ رو پیدا کرده بودن قبل، آقای راجر استون بوده، بعد اون یه سری از ایمیلاشو به مقامات کمپین ترامپ میداده است، از اون طریق مقامات کمپین ترامپ رو پیدا کردن. یه سری ایمیلایی که به نظر نمیاد چه ارزشی داشته باشه برای مطبوعات فرستادن، برای کمپین بایدن فرستادن. نه مطبوعاتی مثل پلیتیکو اینا ازش استفاده کردن، گفته بودن که ایرانی‌ها باشون تماس گرفتن. نه به نظر میاد کارزار بایدن ازش استفاده کرده باشه در جایی، یا کارزار هریس. این یک بخشش هست، ولی باز با این همه این باعث نمی شود که بخشی از قانونگذاران مخصوصا جمهوری خواهان رو عصبانی نکنه از کاری که دولت بایدن داره راجع به این مسئله انجام میده. نه فقط هم مسئله مربوط به هک کمپین ترامپ، بلکه اون چیزی که جمهوری خواهان بهش میگن سیاست مماشات جمهوری اسلامی. از 3 سال و نیم پیش تا حالا راجع به همین با سناتور بیل هگرتی من صحبت کردم امروز، یکی از سناتورهایی که عضو کمیته اصلی حزب جمهوری خواه هست. ایشون یک بیانیه‌ای داره بود در مورد گزارش دیروز، اگه بینندگان دیده باشن، راجع به بازپرس ویژه وزارت خارجه در مورد رابرت ملی، فرستاده ویژه سابق آقای بایدن در امور ایران، که ایشون الان پروندهش در FBI هست. همین مسئله هک کارزار کمپین و سناتور داشت به من توضیح میداد که این سیاست دولت بایدن چگونه باعث شد از ایران جری‌تر بشود و هر کاری که درش میخواد انجام بدهد بدون اینکه عواقبی ازش داشته باشه. و بخشایی از گفتگوی من با سناتور بیل هگرتی از حزب جمهوری خواه گوش کنید. شما به 2 نکته بسیار نگران کننده اشاره کردید. چند هفته پیش فاش شد که کمپین ترامپ توسط یک نهاد خارجی هک شده. حالا گفته شده که این ایران بوده و ایران نه تنها اطلاعات کمپین ترامپ رو هک کرده، بلکه سعی کرده اونو با کمپین هریس به اشتراک بگذاره. روشنه که رهبری ایران میخواد چه کسی در آمریکا بر سر کار بمونه و اون کاملا هریس. چرا؟ به دلیل استراتژی مماشاتی که هریس و بایدن از روزی که روی کار اومدن دنبال کردن. زمانی که پرزیدنت ترامپ رئیس جمهور بود، کارزار فشار حداکثری رو بر ایران وارد کرد. اون کار متوقف شد و اخیراً ما شاهد بودیم که پای بودجه زیادی وسطه. ما جریان انتقال پول به دولت ایران رو سریعاً کاهش دادیم و در نتیجه روند صلح در خاورمیانه آغاز شد. حماس و حزب الله دیگه تامین مالی نمی‌شدن. حوثی‌ها ورشکسته شدن. کاری که ما تونستیم انجام بدیم این بود که پیمان تاریخی ابراهیم رو به اجرا در بیاریم. ما تونستیم سفارت رو از تل‌آویو به اورشلیم در اسرائیل منتقل کنیم. ما یه بار دیگه شاهد ایجاد صلح در خاورمیانه بودیم. دولت بایدن رابرت مالی فرستاده ویژه رو به خدمت گرفت. بعضی رابرت مالی رو پسرخونده یاسر عرفات میگن. به کاری که مالی انجام داده فکر کنید. من جزئیاتش رو نمیدونم، اما میدونم که FBI در حال تحقیقات دربارشه. مجوزهای امنیتیشو از دست داده. اون کسیه که اعضای شبکه ابتکار کارشناسان ایران رو در تیمش استخدام کرده. ما هنوز یکی از اعضای ابتکار کارشناسان ایرانی رو داریم که در وزارت دفاع در این دولت کار میکنه. دولت بایدن هریس هنوز فردی رو از این شبکه در استخدام دارن. برای من تکان دهنده است دیدن این نوع رابطه و به ویژه زمانی که ایرانی‌ها رو در موقعیتی می‌بینید که کمپین ترامپ رو هک می‌کنند و این اطلاعات رو به کمپین هریس میدن. و این مشکل بزرگی است که جمهوری خواهان دارن هی بهش اشاره می‌کنن. تو صحبت‌های سناتور، حالا این بخشش رو شاید نشدید، بعد میتونید برید مصاحبه کامل رو گوش کنید در سوشال میدیای ما گذاشتن. آقای هگرتی میگوید خیلی خب ما سیستممون در آمریکا یه سری ضعف‌های امنیتی دارد، جمهوری اسلامی و حزب الله هم دارن. بفرما همین پیجرها، همین واکی تاکیایی که دادن بهشون داره تو دستاشون میترکه. اینا که متخصص الکترونیک نیستن، یه مش دزد و غارتگر و تجاوزگرن. بهشون وقتی این وسایل میدی که نمیتونن جداشون کنن بفهمن توش چی هست. وقتی همچین ضعف‌هایی وجود داره در حزب الله، در جمهوری اسلامی 100% به همین وضعیت وجود دارد، چرا دولت آمریکا از اینا استفاده نمی‌کنن؟ چیزی بود که سناتور گفت در مصاحبه خودش و فشاری که الان روی دولت بایدن هست برای اینکه بخواهند به نوعی بگویند این داستان رو باید هرچه زودتر یک واکنش دولت بایدنی گزینه روی میز بگذارد که بگوید به جمهوری اسلامی دیگه باید این حرکات رو قطع کنند. ممنونم از تو. آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا از واشنگتن دی سی.
آزادی فائزه هاشمی، فعال سیاسی و نماینده سابق مجلس از زندان اوین، بعد از انتشار نامه انتقادی درباره بعضی زندانیان سیاسی واکنش‌های زیادی برانگیخته. بعضی چهره‌های نزدیک به اصلاح طلبان با استقبال از آزادی او خواهان آزادی سایر زندانیان سیاسی از جمله توماج صالحی خواننده رپ اعتراض زندانی شدند. منتقدان اما نامه فائزه هاشمی رو توبه‌نامه خوندن و آزادی او بعد از انتشار نامش رو معنیدار و همکاری با پروژه امنیتی جمهوری اسلامی برای حذف مخالفان نامیدند. فائزه هاشمی در نامش بعضی زندانیان زن رو به دیکتاتوری و رفتارهای فاشیستی متهم کرده بود. گلرخ ایرانی، زندانی سیاسی، ندر پاسخ فائزه هاشمی رو سیاه‌نمایی از فضای بند زنان اوین و سفیدشویی از سازمان زندان‌ها و قوه قضاییه معرفی کرد. آتنا دائمی، فعال حقوق بشر، و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، هر دو از کانادا با ما هستند. خانم دائمی، چطور می‌بینید واکنش‌ها رو به آزادی او؟ می‌بینیم که دو تا طیف واکنش کاملا متفاوت رو داریم می‌بینیم. بله، اول اینکه سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. خب در رابطه با آزادی خانم فائزه هاشمی، من برخلاف اون عده‌ای که فکر می‌کنن که ایشون توبه‌نامه نوشتن و مزدشون رو دریافت کردن، من فکر می‌کنم که خب به هر حال این یک کار سازماندهی شده و هدفمند بوده، از قبل برنامه‌ریزی شده بوده، نه برای آزادی ایشون بلکه برای شکستن مقاومت در زندان و برای تخریب مبارزه زندانیان و برای اینکه بخوان یک گزینه اصلاحات رو روی میز بذارن و این پیام رو به مردم منتقل بکنن که تمام مبارزین و تمام فعالانی که علیه جمهوری اسلامی دارن فعالیت میکنن همه دیکتاتورهای حقیری هستن، طبل‌های تو خالی هستن و ما هیچ چاره‌ای نداریم جز اینکه بریم سراغ اصلاحات و اصلاحات ساختاری. این چیزی هستش که در نامه‌شون استفاده کردن. در نتیجه من فکر نمی‌کنم که این نامه با هدف آزادی ایشون بوده باشه یا به نوعی توبه‌نامه بوده باشه، بلکه من فکر می‌کنم که خیلی فراتر از این هاست و در واقع از اونجایی که در بعد از خیزش زن زندگی، خصوصا بعد از خیزش زن زندگی آزادی، بند زنان زندان اوین تبدیل به خط مقدم مبارزه مردم ایران شده، کانون مقاومت مردم ایران شده و تونسته صدای اعتراض مردم رو بلندتر بکنه با وجود اینکه این زندانیان در زندان هستن. این نامه قصدش این بوده که این مبارزات رو، این مقاومت ها رو تخریب بکنه و فقط گزینه اصلاحات رو برای مردم روی میز بگذاره. آقای برزگر، نظرها در مورد خانم هاشمی خیلی متفاوت هست. یعنی در خلا آدم اگر نگاه بکنه، اگر او فامیلی هاشمی رو یدک نمی‌کشید، بعضی از کارهایی که او کرده در این سالهای گذشته ممکنه خیلی‌ها بگن شجاعانه بوده، از جمله مثلا حمایتی که از زندانیان بهایی در گذشته کرده یا بعضی از اظهاراتی که در مورد مقامات جمهوری اسلامی کرده، ولی همیشه یک دید تردیدی به او هست، به عملکردش، به خاطر اینکه کمتر در مورد پدرش انتقاد میکنه اگر اصلا انتقادی بکنه. و الان هم خب خیلی‌ها دارن میگن که با حکومت عملاً به سازش رفته. بله، با سلام به شما خانم دائمی و بینندگان. بله ببینید، خب همونطوری گفتید آقای فرزاد، واقعیت این هست که خب ما در جهان واقعیت ها زندگی میکنیم، در خلا زندگی نمیکنیم. یعنی شما نمیتونید در نظر بگیرید کسی که داره این صحبت ها رو میکنه چه کسی است، چه پیشینه‌ای داره، کارنامه خودش چیست، آیا اگر داره دیگران رو نقد میکنه خودش مرتکب این اعمال در گذشته یا حتی در حال حاضر شده یا نه. بنابراین کاملا طبیعی است که در مورد خانم فائزه هاشمی رفسنجانی رابطه او با پدرش و حضورش در دستگاه قدرت در جمهوری اسلامی مورد توجه و یا اشاره قرار بگیره. البته تردیدی نیست که خانم هاشمی رفسنجانی در مقایسه با اون طیف طالبانی که در جمهوری اسلامی وجود دارن قطعاً خب به مراتب از اونها جلوتر هست. مواضعی رو به هر حال در شرایط مختلف گرفته که از همه طیف‌های حتی جناح اصلاح طلب جمهوری اسلامی هم شنیده نمی‌شده. منتها خب اینها یک در واقع تفاوت‌های در مجموع جزئی است، برای اینکه وقتی که بحث به اون خونه آخر میرسه، وقتی که اون آخرین مرحله مورد توجه قرار میگیره، یعنی گذار از جمهوری اسلامی، می‌بینیم که در واقع اصلاح طلبان در کنار طیف دیگر، حالا هر اسمی میخوان داشته باشن، اصولگرا، نمیدونم محافظه‌کار، ولایتی یا هر آنچه اسمی که در واقع خودشون برای خودشون تعیین میکنن مثل اصلاح طلبان، در نهایت اینها شاخه‌های متفاوت یک
تنه و یک ریشه هستن. میدونن که در واقع از نگاه مردمی که از سال 96 شعار اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا رو سر دادن، گذار از جمهوری اسلامی به معنای گذار از کلیت و تمامیت این نیروها و صف‌بندی هاست. یعنی برای اکثریت مردم تفاوتی نمیکنه که امروز کسی مثلا در جناح اصلاح طلب حکومتی باشه یا در جناح رقیبش باشه. شما این رو به روشنی در جریان رأیگیری اخیر در بعد از در واقع کشته شدن رئیسی برای تعیین رئیس جدید دولت در جمهوری اسلامی هم به عینه مشاهده کردید که برای مردم تفاوتی نداشت و اکثریت در واقع اون انتخابات رو ولی در همون جنبش براندازی هم آقای برزگر فکر نمی‌کنید که نیاز وجود داره به کسانی که بالاخره ممکنه نزدیک به بدنه حاکمیت بوده یا هستند اما شانس این رو هم دارن که نقش کاتالیزور رو بازی بکنند، شاید رویکردشون عوض شده از حکومت، یا باید همه اونهایی که در حکومت بودند و هستند رو رد کرد؟ ببینید این نکته بسیار بسیار مهمی است، هم تجارب تاریخی در بسیاری از کشورها و هم در واقع نظریات طیف گسترده‌ای از نظریه پردازان معطوف به این هست که اگر به هر حال بخشی عمده و قابل توجه در درون در واقع قدرت متمایل نشن یا نزدیک نشن به مخالفان یا بالعکس، یعنی اگر این قرابت پیش نیاد گذار از اون حکومت دشوار خواهد بود. این بحث درستی است، اما ببینید اصلاح طلبان هستن که تغییر موضع دادن. اونها حرکت نکردن به سمت مخالفان، اونها حرکت کردن به سمت دیکتاتور، حرکت کردن به سمت هسته مرکزی قدرت در جمهوری اسلامی. و همونطور که اشاره شد ببینید این یک فرایند دامنه‌دار هست که ما اوجش رو در انتخاب پزشکیان دیدیم. کسی که اومد و صحبت از این کرد بعد از 2 دهه که دیگه اصولگرایان هم این شعارها رو مطرح نمی‌کردن، اومد شعار ذوب در ولایت رو این بار از زبان اصلاح طلبان مطرح کرد. شما ببینید حتی حاضر نیستن نام میرحسین موسوی رو به اون شکل توهین‌آمیز یاد میکنن، کسانی که با در واقع با اتکا به اونها میخواستن در جامعه پایگاه مدنی داشته باشن. میبینید شما اگر نگاه بکنید از خود پزشکیان تا محمد خاتمی یا کسی به طور مشخص عباس عبدی که حتی خاتمی رو در این زمینه مورد نقد قرار میده، اینها به طور کامل در واقع در یک حرکت کاملا هماهنگ در واقع انگار که مثل آدم‌های بدکاری که حکومت بر سر اونها آب پاکی آب توبه ریخته و در مقابل به اونها اجازه داده که در مدار قدرت باقی بمونن. در چنین شرایطی است که نامه فائزه هاشمی رفسنجانی معانی خیلی فراتر از رفتارهای شخصی یا انتقادهای شخصی عده‌ای که در یک فضای تنگ زیر فشار مشترک زندانبان‌ها، هرچند در واقع با خانم ایرایی مشخص شد که خانم رفسنجانی به هر حال در همون جا هم شهروند درجه 1 بودن و تبعیضی هم اگر وجود داشته به سود اونها بوده. به هر حال آنچه که اتفاق افتاده این است در واقع فائزه هاشمی به یک برخورد فردی یا حتی ایدئولوژیک نکرده، برخوردی است که در چارچوب کلی حرکت جمهوری اسلامی و دستگاه‌های امنیتیش صورت میگیره. همانطور که امروز همه اصولگراهان به رسانه‌های اونها سپاه پاسداران از پزشکیان حمایت میکنن، شما دیدید که رفتارشون با نامه خانم فائزه رفسنجانی هم دقیقاً همین بود. از قوه قضاییه، خبرگزاری قوه قضاییه که عین نامه رو منتشر کردن تا رسانه‌های سپاه پاسداران تا چهره‌های اصلاح طلب، همه یک سمت و یک سو از او حمایت کردند و علیه زندانیان سیاسی در زندان اوین در واقع موضع‌گیری کردند. خانم ادهامی، با این توصیفی که آقای برزگر از وضعیت اصلاح طلبان کرد که فکر می‌کنم بسیاری هم احتمالاً باش موافق هستن، چطور هستش که باز هم یک نفر مثل پزشکیان در انتخابات شرکت میکنه و بالاخره علیرغم مشارکت پایین و حالا هر ایراداتی که در انتخابات ایران هست یک توفیق نسبی داره و پیروز هم میشه؟ چه هست که همچنان بخشی از ایرانیان بین اون گزینه به قول خیلی ها بد و بدتر سراغ بد میرن؟ این ناامیدی در واقع از آینده هست که مردم رو به این سمت سوق میده که در چنین شرایطی وقتی که یک خیزش بزرگی شکل میگیره، نارضایتی‌ها خیلی زیاده، مردم به خیابون‌ها اومدن، قیام کردن و این همه اعتراضات شکل گرفت در تمام شهرهای ایران و وقتی میبینن که اون نتیجه‌ای که می‌خواستن رو نتونستن داشته باشن، به اون مطالباتی که می‌خواستن نتونستن برسن و سرکوب‌ها و اعمال فشارها هم زیاد میشه، اتفاقا حکومت هم همیشه در اینجور مواقع این گزینه‌ها رو میکنه و یه جاهایی میاد که مثلا با یک مقدار
چهره ملایم گرفتن سعی میکنه که مردم رو فریب بده و مثلا گزینه مثل پزشکیان رو میارن روی میز که مردم رو این شکلی فریب بدن که این دفعه دیگه متفاوته، فرق داره که کی در قدرت باشه، ایشون اگر باشه به نفع مردمه. و با این چیزایی که در واقع در تمام این چند سال اخیر ما شاهد بودیم که هر زمان که جمهوری اسلامی به بحران میخوره، اصلاح طلبان رو ازشون استفاده میکنه برای مهره هایی که بیان در واقع مردم رو فریب بدن و مردم رو آروم نگه دارن و به این ترتیب اینها هم با شعارهایی که میدن توی رسانه ها و هم پول دارن، هم قدرت دارن، هم رسانه دارن، همه چیز در اختیارشون هست. مثلا همین خانم هاشمی رفسنجانی که نامشون رو دیدیم دیگه چطور بازتاب داشت و چطور بهش پرداختن. خب اینا از همین ابزارهایی که دارن استفاده میکنن برای فریب مردم و خب از طرفی هم مردمی که نگران آینده هستن بین بد و بدتر مثل گذشته انتخاب میکنن که حداقل شاید اگر پزشکیان باشه وضعشون بهتر باشه، که اونم دیدیم درصد مشارکت مردم در همین انتخابات اخیر هم واقعا با دوره‌های قبلی چقدر متفاوت بود. دور اول که اصلا خیلی افتضاح بود برای جمهوری اسلامی و دور دوم هم باز هم با این گفتمانی که ایجاد کردن بد و بدتر اگر که پزشکیان نباشه جلیلی میاد و با این حرفا تونستن بخشی از مردم رو بکشونن پای صندوق‌های رای و البته با وعده وعیدها. آقای برزگر، یکی از دلایلی که این سوال از خانم دائمی پرسیدم اینه که میخوام ببینم از رویکرد عملگرایانه هستن برای خود اصلاح طلبان این وضعیت بین زمین و هوا که هم تا اندازه حکومت ازشون ناراضیه، هم تا اندازه زیادی رای دهنده متوسط ایرانی ازشون ناراضیه، آیا داره واسهشون کار میکنه، واسهشون جواب میده یا داره در طولانی مدت به ضررشون ختم میشه؟ ببینید آقای فرزاد، این رویکردی که شما ازش صحبت میکنید و درست هم هست در گذشته ولی وجود داشت. یعنی از زمانی که در واقع از همون دوم خردادی که به قدرت رسیدن این وضعیت رو داشتن، اما این رویکرد آخرین نفس‌هاش رو در انتخابات پیشین مجلس شورای اسلامی کشید، زمانی که محمد خاتمی اومد و برای اولین بار در واقع کسی که پنهانی میرفت در دماوند رأی میداد، این بار اومد و به صراحت اعلام کرد که رأی نمیده. حتی در این مورد صحبت کرد که قبل از در واقع تایید صلاحیت پزشکیان که اگر نامزدی از ما نباشه ما در انتخابات شرکت نمی‌کنیم. منتها در فاصله انتخابات مجلس ها، انتخابات یعنی کشته شدن رئیسی و بعد انتخابات تعیین جانشین او، ظاهرا یک تصمیم کلی و یک در واقع صورت گرفته با توافق شخص علی خامنه‌ای هسته مرکزی قدرت و در واقع اصلاح طلبان. یعنی اصلاح طلبان اون وضعیت معلق رو ازش خارج شدن به سود اما حکومت، یعنی رفتن در اون جایگاه قرار گرفتن. شما می‌بینید بسیاری از چهرهایی که در همون دوران دوم خرداد تا الان به عنوان چهرهای اصلاح طلب شناخته می‌شدن امروز سمت دارن در نهاد ریاست جمهوری، در وزارتخانه‌ها برگشتن مشغول کار شدن، خیلی هم مشکلی ندارن. بحثشون هم همینه که در واقع با همون زبان در واقع لاتی و لومپنی که واقعا باعث تأسفه که یک پزشک متخصص نحوه حرف زدنش مثل فردی است که حتی آموزش‌های ابتدایی رو ندیده، به هر حال اون می‌بینید که در نشست خبری به صراحت میاد میگه که کسی نباید با نظام در بیفته. این خط مشی است که در واقع این رو به خامنه‌ای این ضمانت رو دادن که اگر در واقع ما دیگه معلق بین زمین و آسمان نیستیم، ما در زمین کنار تو هستیم و با آسمان و مردم ایران و مطالبات اونها و کارهایی که شما میکنید هیچ سنخیت و نسبتی نداریم. بنابراین مرزهای ممیز و مشخص کننده اصلاح طلب و اصولگرا اصولا از بین رفته. شما دیگه نمیتونید تشخیص بدید که در این فضای سیاسی کدوم یکی از اینها اصلاح طلب قلمداد میشه، دیگری اصولگرا. تفاوتی اساسا بین اینها دیگه به چشم نمیاد و قائله اصلاح طلبی در جمهوری اسلامی یا قائله اصلاح طلبی اسلامی به ازای در واقع توبه در ازای ماندن در قدرت فرو خوابید و فرو مرد و در واقع برای مردم اگر این اتفاق در دی ماه 96 افتاده بود، برای خود اصلاح طلبان و از نظر ساختار قدرت و هسته مرکزی قدرت در جمهوری اسلامی با انتصاب پزشکیان با عنوان رئیس دولت در واقع اصلاح طلبی در جمهوری اسلامی هم ممنونم از هر دو شما. آتنا دائمی فعال حقوق بشر و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هر دو از کانادا.